دلیل اینکه تو الان روی این ویدیو کلیک کردی به خاطر اینه که تو هنوز با جامعه ادغام نشدی و هنوز برای خودت یه راهی برای رسیدن به شگفتی باقی گذاشتی. یعنی دقیقاً چی؟ فلسفه اولین چیزی که میخواد و مهمترین چیزی که براش نیاز داره شگفتیه. تو با شگفتی روی این ویدیو کلیک کردی. خیلی از آدما تو طول زندگیشون اصلا دوست ندارن به سری سوالات خیلی مهم و فلسفی و اصلا اصل کاری ترین سوالات زندگیشون فکر بکنن، حتی برای ذره وقت بذارن. اما تو اینطور نبودی و حاضر شدی که حداقل این ویدیو رو ببینی. شاید این ویدیو بتونه تفکر تو رو تغییر بده. پس تا آخرش تماشا کن. اولین سوالی که قرار ازت بپرسم و بنیادی ترین سواله، تو کی؟ احتمالاً اولین چیزی که میاد توی ذهنت اسمته. مثل خود من که مثلا فکر میکنم خب محمد آهوییم دیگه، چیز خاصی نداره. اما نه، این اسم میتونست تغییر بکنه. تو میتونستی توی هند دنیا بیای و اسمت رامونو جان باشه، یا میتونستی توی انگلیس دنیا بیای و اسمت مثلا جک باشه، یا اینکه توی آلمان دنیا بیای و اسمت فرانک باشه. هزار اتفاق میتونست بیفته. پس یه جوری اسم تعیین کننده این که تو کی هستی نیست. خیلی هم خب ممکنه بریم توی آینه نگاه بکنیم و از اون ظاهر و چهره و بدن و چیزای مختلفی که داریم خوشمون نیاد و احساس کنیم که بهمون انداختنش. این به نظر یه مقداری نامعقول و اذیت کننده میاد که تو توی این جریان اصلا هیچ دستی نداری که صورت چه شکلی باشه، رنگ پوست چه شکلی باشه، یا که اصلا کجا دنیا اومدی. تمام این سوالات ذهن تو رو با خودش درگیر میکنه و تو رو به یه جای پر رمز و راز میکشونه. یا مثلا ممکنه به خیلی چیزای عجیب و غریب تری پی ببری، مثل اینکه قرار نیست تا ابد تو این دنیا زندگی بکنی و قرار یه روزی بمیری. در اصل اگه بخوای بهش نگاه بکنی، اصلا معنای زندگی در کنار مرگ شکل میگیره. یعنی فکر کن چقدر میتونست اذیت کننده باشه که اینکه بدونی هیچ وقت نمیمیری. نمیتونستی هیچ وقت طعم واقعی زندگی رو حس بکنی، چون در کنار مرگه که معنا میده. گاهی وقتا ممکنه با خودمون سعی کنیم که به این فکر کنیم که زنده بودن و زندگی کردن چه حسی داره و اصلا به مرگ سعی کنیم فکر نکنیم. اما متاسفانه این اتفاق نمیفته و ما قطعاً بعدش به مرگم فکر میکنیم. به خاطر اینکه این دوتا موضوع هیچ جوره از همدیگه جدا نمیشن و در کنار همدیگه دارن بالا میان. اصلا این دوتا از همدیگه جدایی ناپذیرن. انگار مرگ و زندگی دوور یه سکه رو گرفتن و هر چقدر که این یکی بزرگتر باشه اون یکی هم بزرگتره. یعنی یه جوری اگر ما ندونیم که کی قراره بمیریم، هیچ وقت نمیتونیم اون طعم شگفتی جذاب زندگی کردن رو حس بکنیم. یا اینکه با دریافت این شگفتی زندگی کردن، مرگ هم یه جورایی برامون دقیقا اون ترس و اون اصل کارش برامون اذیت کننده میشه. پس طبیعیه که این دوتا کنار همدیگه باشن و ما به جفتشون بخوایم نگاه بکنیم. اگر تا اینجای ویدیو رو دیدی و از ویدیو خوشت اومده، حتما لایک کن، سابسکرایب کن، برامون کامنت بذار، نظر تو بنویس راجع به این ویدیو. حالا که عمیق شدی بریم سراغ ادامه ویدیو. حالا برید از مرگ و زندگی بگذریم. تو چه جهانی داریم زندگی میکنیم؟ زشت نیست که ما در طول روز یا حداقل تو طول زندگیمون یه زمانی رو بذاریم که فکر کنیم آقا ما اصلا داریم تو چه زمینی داریم بازی میکنیم. حتی فوتبالیستا هم دارن فکر میکنن که تو چه زمینی دارن بازی میکنن، زمین چه کیفیتی داره، از کجا اومده، چه اتفاقی براش افتاده. اما ما داریم تو این زمین زندگی میکنیم و اصلا نمیدونیم چه جوری به وجود اومده، نمیدونیم این جهان ما اصلا چطور بوده. هزار ایده وجود داره ولی ما از خیلیشون باخبر نیستیم و حتی نشستیم تحلیلشون بکنیم، حتی بهشون فکرم دیگه نمیکنیم. گاهی وقتا خب ممکنه با خودمون فکر بکنیم که اوکی این زمین و فضا به وجود اومدن. یه موقع ممکنه فکر کنیم با خودمون که اینایی که وجود پیوسته داشتن که اصلا هیچ وقت اصلا به وجود نیومدن، از همون اول بودن و همین جوری هم ادامه خواهند داشت و هیچ وقت هم قرار نیست از بین برن. خب ولی خب این سوالم پیش میاد که هیچ چیزی نمیتونه از همون اول وجود داشته باشه و تا ابدا وجودش رو ادامه بخواد بده. پس به این نتیجه میرسیدیم که یه زمانی هم وجود داره که این فضا و خیلی از چیزایی که وجود دارن خب یک زمانی به وجود اومدن و یه زمانی هم قراره از بین برن، یا اینکه حداقل یک زمانی رو به وجود اومدن دیگه. توی مدرسه ما یاد دادن که این زمین و جهان خدا به وجود آورده. هزار سوال میتونه مطرح بشه. اینکه خب خدایی که اینقدر قادر و تواناه، خودش هم توسط چیزی به وجود اومده یا همون اول وجود داشته، یا اینکه اصلا خودش رو به وجود آورده. اینو تک تک سوالات ریزی ان که میتونن ذهن شما رو درگیر بکنن و بخواید بهشون فکر بکنید که اصلا این جریان از کجا اومده. حالا ما با خودمون فکر میکنیم که خب اوکی خدا قبلا وجود داشته، همون اول ادامه داره و تا پایان زندگی ما هم این ادامه خواهد داشت. حالا نه تنها پایان زندگی ما بلکه تا
یه زمان نامحدودی ادامه داره. اما مگه قبل از این ما این موضوع رو رد نکرده بودیم که هیچ چیزی توی دنیا نیست که خودش به وجود اومده باشه، بلکه یک به وجود آورنده داشته و یک پایانی هم در انتظارش. حالا ممکنه تو زمان زندگی ما نباشه این پایانه، ولی اصولا یک پایانی برای خودش داره دیگه. پس یه مقدار دوباره اینجا به مشکل برمیخوریم. اصلا کلا بحث فلسفه و فیلسوف بودن یا اینکه اصلا خیلی فلسفی به زندگی نگاه کردن یا اصلا ساده ترین نگاهی که آقا تو اصلا کجا اومدی، تو کی، تو چی و اینجا داری چی کار میکنی، ساده ترین سوالیه که میتونه یه نفر از خودش بپرسه. با خودتون میپرسین چرا؟ قطعا تا آخر ویدیو ببینید به این سوال جواب میدم که چقدر میتونه این کار راحت باشه، اما ما به شدت داریم سختش میگیریم. گاهی وقتا به خودمون فکر میکنیم که فیلسوف بودن و فلسفه خیلی کار عجیب و غریب و سخت و قابل فهم نیست یا هزار تا چیز مختلف دیگه میذاریم کنارش. اما اصلی ترین نکته‌ای که یه فیلسوف یا برای دونستن فلسفه ما بهش نیاز داریم اینه که قوه شگفتی داشته باشیم. هر چیزی بذاریم که ما رو شگفت زده بکنه. بذاریم به چیزهای مختلفی عمیق و عمیق‌تر بشیم. نه خیلی عجیب که بخوای مثلا توی فضای خیلی متفاوتی بهش نگاه بکنی، نه خیلی عادی، خیلی اتفاقات داره برامون میفته که ما اصلا بهشون توجه نمی‌کنیم. اصلا برامون اهمیت ندارن و برامون به شدت عادی شدن. میپرسید چی؟ در ادامه باز براتون میگم. حالا که ما اینقدر راجع به این موضوع صحبت می‌کنیم، ببینیم اصلا فلسفه چیه. خیلی از آدم‌ها هستن که دوست دارن مثلا این سری کارا رو انجام بدن. یکی دوست داره تمبر نگه داره، یکی دوست داره سکه جمع کنه، یکی دوست داره فوتبال بازی بکنه، یکی دوست داره ورزش کنه، یکی دوست داره کتاب بخونه، یکی هم دوست داره خصوصا فیلم و سریال ببینه. سرگرمی‌ها و لذت بردن‌ها از زمانی که داریم متفاوته. تو همین کتاب خوندن 3 تا موضوع مختلف وجود داره. ممکنه یکی دوست داشته باشه خصوصا روزنامه و اطلاعات روزو بخونه. یکی هستش که مثلا دوست داره رمان بخونه و یکی هم هستش که دوست داره کتابای تخصصی و مقدار جامع‌تر و علمی‌تری رو بخونه. قاعدتاً طبیعیه که همه مردم دنیا قرار نیست با ما هم سلیقه باشن، قرار نیست هر چیزی که ما دوست داریم و دوست داشته باشن و مثلا اون چیزی که ما لذت می‌بریم لذت ببرن. اما خب یه بحثی که مطرح میشه اینه که خب بالاخره یه چیزی وجود داره که همه انسان‌ها باشه اشتراک نظر دارن دیگه، ازش لذت میبرن و دوست دارن که همشون انجام بدن ته دلشون. قاعدتاً هست دیگه، فیلسوفا به این موضوع اشاره میکنن یا رو بهش جدی ان نسبت بهش. مهمترین چیزی که تو زندگی وجود داره چیه؟ شاید این سوال عجیبه در یک گرسنه‌ای بپرسید بگه غذا. شاید هم از یه آدمی که داره توی سرمایه مطلق منجمد میشه و میمیرن ازش بپرسید این سوالو، برگره به که گرما و گرمای خالص و احساسی که انقدر سردم نباشه. یا اون کسی که توی تنها و انزوای خودش داره زندگی میکنه، اگه ازش این سوالو بپرسیم شاید برگره به ما بگه که خب وقت گذروندن با آدم‌ها و ارتباطات اجتماعی. شاید دوست داشته باشه که رابطه عاشقانه‌ای رو داشته باشه یا دوستای مختلفی داشته باشه که باشون وقت بگذرونه. همه انسان‌ها یک سری نیازهای اولیه دارن که فکر می‌کنن مهمترین چیز زندگی اونها. اما حالا سوالی که هست اینه که بجز این نیازهای اصلی چیزی هم هست که تو زندگی خیلی مهم باشه و بهش نیاز داشته باشیم. فیلسوفا که میگن آره. فیلسوفا اعتقاد دارن که خب قاعدتاً آدم نمیتونه حالا حتما بند شکمش باشه یا اینکه همش دنبال این باشه که آی تنها نباشم برم بیرون این کارو بکنم با این وقت بگذرونم. قاعدتاً چیزهای مهمتری هم وجود داره. یعنی اینکه همه بخوان مثلا محتاج محبت باشن و یکی مواظبشون باشه، قاعدتاً فقط اینا نیست و ما به چیزهای دیگه‌ای هم نیاز داریم و اونم اینه که ما کیم، اینجا چیکار میکنیم، اینجا کجاست و سرنوشت ما قرار اینجا چی بشه. اینکه شما از کجا اومدید، کی هستید و دارید تو این زمین چیکار میکنید و چه کاری رو دارید انجام میدید، اصلا مقصود از این جریانات چیه، قاعدتاً باید مهمتر از این باشه که چه کسی بیشترین مدال طلای المپیک آورد یا اینکه کدوم تیم قهرمان لیگ شد یا اصلا امروز کی بازی رو برد. ما به اینا به شدت داریم توجه میکنیم اما خیلی کم پیدا میشه که بخوایم بشیم راجع به چیزای عمیق‌تری فکر بکنیم که اصلا ما واقعا کی هستیم. اگر واقعا تونستید به این سوال بدون اینکه از اسم خودتون استفاده بکنید و جواب دقیقی بدید، اعجاب برانگیزه. اصلا بهترین راه نزدیک شدن به فلسفه اینه که یک سری سوالات اصلی که مرتبط به فلسفه رو بپرسیم. تا اینجای کار ما حداقل چندین سوال پرسیدیم در مورد فلسفه که مهمتریناش بودن که ما کیم، چیکار میکنیم اینجا، آیا اصلا اراده و مقصود دقیق و مشخصی در رابطه با این جریانات وجود داره یا نداره. قاعدتاً جالبی فلسفه اینه که هر شخصی باید جواب سوال خودش پیدا بکنه. یعنی اینجوری نیستش که تو بلنشی بری توی دایره المعارفی برای خودت باز بکنی و بگی که بله خدا وجود داره. تو باید به شخصه به این دیدگاه برسی و دیدگاه‌ها متفاوتن و صرفاً این تویی که انتخاب میکنی چه تصمیمی رو داشته باشی. مثلا ادیان بهت کمک میکنن که
بیشتر آداب و رسوم‌های مختلفی رو بشناسی، میتونی به این نتیجه برسی که یه مقداری حداقل خودتو سر و سامون بدی، یا حداقل شاید ضدش باشی یا شاید قبولش بکنی، حداقل برات یه بستری برای اینکه به نتیجه برسی رو بهت میده. اصلا جریان فیلسوف بودن همینه. فیلسوفا خیلی تفاوت زیادی هم با این کارگاه جنایی ندارن. اونم دارن دنبال جواب خودشون میگردن. گاهی وقتا دیدید تو این پرونده های سریالی اتفاقی میفته که مثلا طرف یه دونه سرنخی رو پیدا میکنه و نسبت به همون یه حدس و گمانی میزنه و پرونده بسته میشه، اما در اصل جواب مثلا یه جایی قایم شده بوده و از چشم دور بوده و اون طرف با خودش فکر کرده که خب جواب پیدا کرده، اما همچین چیزی نبوده و شاید اشتباه کرده. فیلسوفا هم این اتفاق براشون میفته. گاهی وقتا ممکنه نظرات و تفکراتی رو استفاده بکنن که دقیقاً درست نباشه و یه جوری حتی اصلا دستگاه فلسفیشون به بیراهه بخواد بره. البته میگم همه اینا شخصی همینجوری که گفتم و تصمیمش با کسایی که قراره از اون فلسفه حمایت بکنن. کلا هر قوم و قبیله و تمدنی که از قدیم الایام بود با خودش تصمیم گرفت که آقا ما بالاخره این سوال پیش میاد دیگه، این همه شگفتی تو داری میبینی، هر روز داری اتفاقات مختلف، قوانین، قاعده، اصول داری میبینی، قاعدتا با خود فکر میکنی که تو کی، از کجا اومدی، اینجا کجاست، مقصودت چیه، بعد مثلا کسی که مثلا جلوت افتاد مرد کجا میره حالا که دیگه اینجا نیست، کاملا نابود میشه یا اینکه قراره به دنیای دیگه بره یا به شکل دیگه دوباره به این دنیا برگرده. هزاران هزار جواب وجود داره که توی قوم و قبایل مختلف راجع به این دارن جواب میدن و حالا اینکه کدوم درسته خب کاملا بستگی به نظر شخصی که حداقل به عنوان دیدگاه بخوای نگرش داری. کسی تا الان نتونسته بگه که جواب 100% درست چیه برای که همه رو بتونه قانع بکنه. اصلا اگر بخوام براتون راجع به اون شگفتی صحبت بکنم، شگفتی از اونجایی میاد که شما تصور کن یه شعبده بازی اومده پیشتون. اون شعبده باز برمی‌داره از لای یه کلاه کوچی که خیلی با یه مثلا شرایط خیلی متفاوت یه خرگوش زنده رو در میاره و اون خرگوش میاد بیرون. شما قاعدتا تعجب میکنید و این موضوع باعث شگفت زده شدنتون میشه. حالا این شگفت زده شدنه دقیقاً چیزی که ما داریم راجبش صحبت میکنیم و یه مثالی که میزنن تا یه جایی مثلا میگفتن که در اصل ما این خرگوشه ایم که داریم از این کلاه میپریم بیرون، همینقدر باعث شگفتیم. حالا ما میدونیم در اصل که اون شعبده بازه داره ما رو گول میزنه و یه جوری از خطای ما داره استفاده میکنه، اما واقعا جهانی که ما داریم توی زندگی میکنیم سرشار از شگفتی مختلفه که دقیقاً مثل هم پریدن خرگوش به بیرونه. به خاطر همینم است که خیلی دوست ندارن که همش در حال این شگفتی باشن و ذهنشون رو کنجکاو این سوالات اساسی بخوام بکنن. البته خب یه سری میگن که آقا اینقدر ما دیگه بزرگ نیستیم تو این جریانات که بخوایم مثلا بگیم که ما یه خرگوشی هستیم که از کلاه میپره بیرون. میگن نه، ما اون موهایی که روی بدن خرگوشه ما توی اون موهاییم که داریم میپریم بیرون، در اصل اون فضای ما میشه تازه اون خرگوشه. یعنی ببین چقدر این گستردگی وجود داره و چقدر پیچیدگی وجود داره تو این ماجرا. تعجبی هم نداره که مردم بعد از یه مدتی کلا قوه شگفتیشون از دست میدن، کلا بیخیال این جریان میشن و به زندگی روزمره و معمولیشون میگذرن. میگن بزرگترین فیلسوفا بچه‌هان، یعنی اونایی که جز فیلسوفای بزرگ بودن و قوه بچگی خودشون رو نگه داشتن. مثلا اگه به بچه‌ها نگاه بکنید هر چیز و هر اتفاقی براشون تعجب آوره، هر چیزی رو که میبینن احساس تعجب برانگیزی بهشون دست میده. دقیقاً اون داستانی که برای فیلسوفا داره اتفاق میفته و انسان‌های بزرگتر دارن اون رو از دستش میدن. مثلا یه بچه کوچیک وقتی یه دونه سگی رو میبینه ممکنه مثلا به اون کسی که همراهشه بگه او مثلا هاپو و این بپره بالا و بره این ور بیاد اون ور، هزار تا مثلا از خودش واکنش نشون بده. برای شما عادیه، شما براتون طبیعی شده، اما برای اون بچه طبیعی نیست و انقدر اینو تکرار میکنید که شما بگید بله مثلا یه سگ هاپو، آره راست داری میگی، که بی خیال بشه زودتر. و این تفاوتی که انسان بزرگ با یه انسان کوچیک داره. دوست دارم این صحنه رو تو ذهن خودت مجسم کنی. تصور کن که رفتی داخل یه جای مثلا خیلی معمولی که خالی از سکان است و داری بر خود قدم میزنی. یه سفینه میشینه زمین و یه موجود مریخی از اون میاد پایین، یه موجود خیلی کوچیک اندامی ازش میاد پایین و مریخیه. چه حسی به دست میده؟ چه سوالاتی توی ذهنت شکل میگیره؟ این سوالات دقیقاً همون سوالاتیه که وقتی بهت گفتم تو کی هستی بعد به ذهنت میرسید. به خاطر همینه که خیلی از مردم ازش دارن فرار میکنن. تو دقیقاً به اندازه همون موجود مریخی عجیب و غریب هستی.
تازه با این وجود که حالا خیلی اصلا جوابایی نیومده که هنوز حیات خارج از زمین وجود داره یا نداره. اما خود درون انسان خودش به تنهایی اینقدر پیچیدگی داره که خودش هم یه نیاز به شناخت خیلی بزرگی داره. مثلا تصور کنید که شما یه بچه‌ای هستید و پدر و مادرتون هم با هم دیگه اصلا نشستید توی آشپزخونه می‌خواید غذا بخورید. یه دفعه پدر شما شروع میکنه به پرواز کردن توی خونه و از رو زمین کنده میشه بدنش و برای خودش توی خونه داره میگرده. قاعدتا شما تعجبی میکنید که باعث شگفتیتون شده که مثلا چه کار عجیبی مثلا داره میکنه، جالبه، انگار یه شناختی رو دارید به دست میارید. اما اگر همون لحظه مادر شما برگره و به اون صحنه نگاه بکنه، ممکنه حتی قش بکنه، ممکنه از حال بره. این اعجاب برانگیزیه نشون دهنده شکستن انتظاراتی که اون داره، نه یک شگفتی برای اینکه یه درک جدیدی دارم پیدا میکنم از این وضعیت. یعنی تفاوت اصلی یک کودک با بزرگسال راجع به همینه. بزرگسالا به مرور زمان براشون دنیا عادی میشه و دیگه دست برمیدارن از شگفت زده شدن نسبت به هر اتفاقی که داره براشون میفته. و همین موضوع چقدر میتونه ناراحت کننده باشه که شما هزاران اتفاق قشنگ و هزاران شناخت جالب از خودتون میگیرید و کسی که فیلسوفه اینو تا ابد با خودش نگه میداره، حداقل تو روزی که زنده است. یعنی اگه بخوایم برگردیم به اون مثال خرگوشه، میشه مثل این که انسان‌های عادی انقدری درگیر روزمره میشن که میرن پایین موهای این خرگوشه و اصلا نمیبینن داره چه اتفاقاتی میفته در اصل ماجرا. اما اون فیلسوفه میره نوک پیکان میشینه روی نوک موه و داره نگاه میکنه که چه اتفاقی داره میفته. ولی خب اون انسانه که رفته اون پایین دیگه برای خودش خستگیشو داره در میکنه و اونجا برای خودش دراز کشیده. برای همین بچه بودن فوق‌العاده مهمه. یعنی اکثر فیلسوفا رو بخواید نگاه بکنید تا پایان زندگیشون این کنجکاو بودن و اون شگفتیه رو برای خودشون نگه داشتن. قاعدتا اگر تو هم این ویدیو رو داری تا آخرش میبینی، مشخصه که تو هم اعتقاد داری به این که به این شگفتیه اعتقاد داری و دوست داری که این شگفتیه درونت نمیره و با روزمرگی قاطی نشه. توی این چنل ما قاعدتا قراره بشینیم راجع به فلسفه صحبت کنیم، راجع به ریز مسائل فلسفی، سعی می‌کنیم زبانش رو ساده‌تر بکنیم که حداقل کسایی که دوست دارن این شگفتیه رو درون خودشون نگه دارن و براشون زنده بکنیم و تا برگردن به اون شگفتی کودکی خودشون. اگر دوست داشتی چنل رو حتما لایک کن، سابسکرایب کن و برامون کامنت بذار و نظرتو بگو. و اگرم خواستی ویدیوهامون رو ببینی، اینجا یه ویدیومون رو میذارم که احتمالاً ویدیو شوپنهاور باید باشه که راجع شوپنهاور حتما جالبه بدون، و این پایینم برای ویدیو فلسفی دیگه‌مون رو میذارم. و بعد از اینکه رفتی داخل چنل میتونی ویدیوهای مختلف فلسفی ما رو ببینی که بیشتر باهاش آشنا بشی. ولی سابسکرایبمون کن تا آینده بیشتر ویدیوهای فلسفی ببینی و این موضوعی که امروز راجع بهش صحبت کردیم و بیشتر گسترشش بدیم و بیشتر دنبالش بکنیم. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.